سلام، من علیرضا هستم. تو این ویدیو میخوایم با هم دیگه نرم افزار GNS3 رو سیستممون نصب کنیم. میخوایم از ماشین مجازی نرم افزار GNS3 استفاده کنیم و بعد از اون هم روتر میکروتیک رو به لیست دیوایس های نرم افزار GNS3 اضافه کنیم. چون من میخوام از نسخه ویرچوال ماشین نرم افزار GNS3 استفاده کنم، پس قبلش نیاز دارم نرم افزاری مثل ویرچوال باکس و یا VMware Workstation رو نصب داشته باشم. خود GNS3 توصیه میکنه که از VMware Workstation استفاده کنین اگر میخواین این کار رو انجام بدین. من قبلا رفتم نرم افزار VMware Workstation رو نصب کردم. شما هم میتونین برین این کار رو انجام بدین. کار اصلا سختی نیستش. بعد از اینکه نرم افزار VMware Workstation رو نصب کردم، میرم سراغ سایت GNS3. تو صفحه اولش یه قسمتی داره نوشته فری دانلود. من روی این لینک کلیک کنم برای من میاد میگه نرم افزار GNS3 رو برای پلتفرم های مختلف لیست کرده، میگه کدومو میخوای. من قبل از اینکه خود نرم افزار رو دانلود کنم میگم من میخوام VMش رو دانلود کنم. برای اینکه پرفورمنس بهتری داشته باشم میخوام پردازش هایی که انجام میشه رو سیستم من نباشه، روی ویرچوال ماشین خود GNS3 باشه. روی VMش کلیک میکنم، دانلود GNS3 VM، میرم توی اون پیج مربوطه. برای شبیه سازهای مختلف اینو برای من آورده. اگه شما ویرچوال باکس رو دارین استفاده میکنین این وی ام رو دانلود کنین. من چون دارم VMware Workstation رو استفاده میکنم این نسخه رو دانلود میکنم. روی لینک دانلود که کلیک کنین وی امش دانلود میشه. چند گیگ حجمش هستش این. اگه پلتفرمایی مثل ESXi و یا مایکروسافت هایپر-وی رو استفاده میکنین هم نسخه های دانلود برای اون پلتفرم ها هم اینجا وجود داره. من نسخه VMware Workstation رو قبلا دانلود کردم. بعد از اینکه اینو دانلودش کردم میرم سراغ دانلود خود GNS3. خود GNS3 رو من چون دارم از ویندوز استفاده میکنم نسخه ویندوزش رو از اینجا دانلود میکنم. من این رو هم قبلا دانلود کردم و روی دسکتاپ هم دارم. من نسخه VM GNS3 رو که برای VMware Workstation هستش دانلود کردم. یه فایل زیپه که 1.51 گیگه. من اون فایل زیپ رو اکسترکتش کردم توی این فولدر. میرم داخل فولدرش، یه فایل OVA به من داده. چون من قبلا VMware Workstation رو نصب کردم کافیه روی این دابل کلیک کنم. به محض اینکه دابل کلیک کنم VMware Workstation ران میشه و میخواد این ماشین رو ایمپورتش کنه. مسیر رو انتخاب میکنم، هر مسیری که دوست داشته باشم روی ایمپورت کلیک میکنم. این شروع میکنه اون ماشین رو برای من ایمپورت کردن. بعد از اینکه ماشینم ایمپورت شد من میتونم تنظیمات این ماشین مودیفای کنم. اگه نگاه کنیم من روی ماشین کلیک کردم، گفته 2 گیگ بهش مموری داده، یه دونه پردازنده داده، هارد دیسکاشو مشخص کرده و نتورک اداپتراشو. من میام روی این راست کلیک میکنم، روی ستینگز کلیک میکنم. تو اینجا میگم من میخوام میزان مموری رو بیشترش کنم. من چون روی سیستمم مموری زیادی دارم میگم من میخوام به این 8 گیگ مموری بدم. شما میتونید گزینه‌های دیگه مثل 4 گیگ رو هم انتخاب کنید. تعداد پردازنده پیش‌فرض یکی هست، من این رو میکنمش 2 تا. بعدش روی اوکی کلیک میکنم. بعد از اینکه تنظیمات این VM رو تغییر دادم میام این ماشین مجازی رو روشنش میکنم. ماشین مجازی من ران شد. اینجا یه سری توضیحات داده، نوشته چه آدرس IP گرفته. این آدرس IP که اینجا گرفته توی رنج کارت شبکه مجازی نرم افزار VMware Workstation هستش. وقتی شما VMware Workstation رو نصب میکنین برای شما 2 تا کارت شبکه مجازی ایجاد میکنه که اون رو توی لیست نتورک اداپترهای سیستم خودتون که همون هاست باشه میتونین ببینین. شما میتونید از این آی پی استفاده کنین تا به GNS3 یعنی VM GNS3 دسترسی داشته باشین. محیط وب هم داره که آدرسش میشه این http 192.168.213.128 برای من اینجاست. برای شما ممکنه این آدرس آی پی متفاوت باشه که بستگی داره نرم افزار VMware Workstation چه رنج آی پی رو برای اون کارت شبکه مجازی خودش در نظر گرفته. بعد از اینکه ماشین مجازیمو ایمپورت کردم و روشنش کردم میرم سراغ نصب خود نرم افزار GNS3. نرم افزار GNS3 رو من قبلا دانلود کرده بودم. حجمش هولوش 93 مگ هست. روی این دابل کلیک میکنم، اینجا روی یس کلیک میکنم، صفحه ولکامش میاد. روی نکست کلیک میکنم، اگری، نکست. شروع میکنه نصب کردن نرم افزار GNS3.
یه سوال از من میپرسه، میگه نرم افزار MPCAP رو میخواد نصب کنه، من نسخه جدیدتر رو دارم حتی نسبت به این چیزی که GNS3 میخواد نصب کنه. میگم که نمیخوام ریپلیسش کنی. میخواد نرم افزار پوتی رو دانلود کنه. روی نکست کلیک میکنم، میگه لایسنس فری برای سولار وینز میخوایم. میگم نه نمیخوام. نکست کلیک میکنم و میگم که تیک استارت GNS3 پیش فرض خورده. میگم فینیش و GNS3 ران میشه. نرم افزار GNS3 ران میشه. چون ما ویرچوال ماشین GNS3 رو نصب کردیم، گزینه اول رو انتخاب میکنیم که از ران اپلاینسز این ویرچوال ماشین، یعنی اون دیوایس هایی که شما به GNS3 اضافه میکنین مثل روتر میکروتیک، روتر سیسکو و یا هر دیوایس دیگه ای داخل اون ویرچوال ماشین ران میشه و نه داخل سیستم خودتون به صورت مستقیم. روی نکست کلیک میکنم، پارامتر پیش‌فرض رو قبول میکنم، روی نکست کلیک میکنم، به صورت موفقیت آمیز به اون VM GNS3 وصل شد. روی نکست کلیک میکنم، میگه VM تون چیه؟ همون GNS3 VM. vCPU کوراش گفته چند تاه؟ گفتم 2 تاست. گفته رمش چقدره؟ من رمو زیادش میکنم، مقداری که واقعا داده بودم بهش 8192 همون 8 گیگ. کوراش هم که 2 تا بود. روی نکست کلیک میکنم و در نهایت هم فینیش. الان نرم افزار GNS3 من به صورت موفقیت آمیز نصب شد و تونست با اون ویرچوال ماشین خودش که ویرچوال ماشین GNS3 باشه ارتباط برقرار کنه که من اینجا میبینم رنگش سبز هست. خود نرم افزار هم اوکی هستش. حالا بریم سراغ این که چجوری میتونیم روتر میکروتیک رو به لیست دیوایس های داخل نرم افزار GNS3 اضافه کنیم. اگر من میام داخل نرم افزار GNS3 این قسمتی که دیوایس ها رو داره به من نشون میده، من نگاه کنم یه سری دیوایس های پیش‌فرض دارم، اما این دیوایس های زیادی نیستند. بعد از نصب نرم افزار GNS3 و اتصال موفقیت آمیزش به VM GNS3 ما میخوایم روتر میکروتیک CHR رو بهش اضافه کنیم. برای این کار نیاز داریم که ایمیج مربوطه رو دانلود کنیم. اول پس میریم توی سایت میکروتیک و ایمیج رو دانلود میکنیم. وارد سایت میکروتیک میشیم، روی تب سافت‌ور کلیک میکنیم. ما چون نسخه CHR رو میخوایم، میایم تو قسمت کلاد هاستد روتر و فایل ایمیج مربوطه رو دانلود میکنیم. ما را ایمیج رو میخوایم، ایمیج خام اون رو میخوایم. نسخه 6486 رو داره لانگ ترم و نسخه 6496 که استیبل باشه. ما همین رو دانلودش میکنیم. من قبلا این فایل رو دانلودش کردم و روی دسکتاپ دارمش. من فایل CHR 6496 رو دانلود کرده بودم. یه فایل زیپ بود که اکسترکتش کردم. الان ایمیجش داخل این فولدر هستش برای من. مجدد میرم داخل نرم افزار GNS3. داخل نرم افزار GNS3 از منوی ادیت میام گزینه پریفرنسز رو انتخاب میکنم. توی این پنجره میام قسمت کیومو VMs یعنی ماشین های مجازی کیومو. روی دکمه نیو کلیک میکنم، یه پنجره برای من باز میشه. چون من میخوام این میکروتیک بره داخل ماشین مجازی من ران بشه، این گزینه رو انتخاب میکنم، ران دیس کیومو VM on the GNS3 VM. روی نکست کلیک میکنم، میگه اسمش چیه؟ اسمش رو میذارم به عنوان مثال میکروتیک CHR. روی نکست کلیک میکنم، میگه چقدر رم داشته باشه؟ 256 تا. میگم بسته براش، زیادم هست. میگه کنسول تایپش چی باشه؟ تلنت باشه. میگم اوکی تلنت باشه. روی نکست کلیک میکنم، نیو ایمیج رو انتخاب میکنم چون من یه ایمیج جدید دانلود کردم از سایت میکروتیک و میخوام از اون استفاده کنم. بعد میام روی براوز کلیک میکنم، میرم روی دسکتاپ و ایمیج خودم رو که داخل این فولدر باشه انتخاب میکنم. من ایمیجی که دانلود کرده بودم رو انتخاب کردم، روی فینیش کلیک میکنم. روتر میکروتیک من الان اضافه شد، فقط من یه سری تنظیمات دیگه باید روش انجام بدم. به صورت پیش‌فرض فقط براش یک دونه کارت شبکه در نظر گرفته، یک دونه نتورک اداپتر در نظر گرفته. من میخوام این مقدار رو تغییرش بدم، تعداد اینو افزایشش بدم. میام روی همون میکروتیک هم کلیک میکنم، دکمه ادیت رو میزنم، میرم توی تب نتورک، میگم تعداد نتورک اداپترام به عنوان مثال میخوام 6 تا نتورک اداپتر داشته باشم و روی اوکی کلیک میکنم. اینجا هم روی اپلای کلیک میکنم، روی اوکی کلیک میکنم. حالا من روتر میکروتیک CHR رو اینجا دارمش. من میتونم اینو درگ دراپش کنم
از من خواسته که یه پروژکت جدید بسازم. میگم فایل نیو بلانک پروژکت، یه اسمی براش میذارم به عنوان مثال CHR تست. اینو ایجاد میکنم، میام درگ دراپش میکنم این روتر رو اینجا. اگر بخوام آیکونش رو عوض کنم روش راست کلیک میکنم، میگم چنج سیمبل. تو قسمت کلاسیک میام آیکون روتر به عنوان مثال براش انتخاب میکنم. روتر رو انتخاب میکنم که این دقیقا شبیه یک روتر باشه. میتونم اینجا دوپلیکیتش کنم، ازش چند تا داشته باشم. من الان 2 تا روتر دارم. این 2 تا روترم رو میخوام به هم دیگه وصل کنم. روی علامت کابل کلیک میکنم، میگم به عنوان مثال اترنت ها رو براش از 0 ایندکس زده. حالا داخل میکروتیک که میریم برای شما اینا رو از 1 داره نشون میده. اینجا از 0 براتون ایندکس زده. اونجا اولین اترتون اتر 1 خورده، اینجا خورده اتر 0. این داخل میکروتیک شما 6 تا اتر دارین، اتر 1 تا 6، در حالی که اینجا اتر 0 تا 5 نشون میده. من میام به عنوان مثال اتر 4 این که میشه اتر 5 در واقع رو وصلش میکنم به اتر 0 این. اگر بخوام ویرچوال پی سی هاش هم اضافه کنم، من اینجا نگاه کنیم ویرچوال پی سی دارم. گفته این ویرچوال پی سی میخواین داخل چی باشه؟ من میگم که داخل GNS3 VM هم میخوام باشه. رو این اوکی کلیک میکنم. اینم میذارم که دوپلیکیت بشه، یکی دیگه ازش داشته باشم اینجا قرارش میدم. اینها رو هم با کابل وصل میکنم به روترم، این رو هم وصل میکنم. حالا من میتونم دیوایس رو روشن کنم، همه اینا رو میتونم انتخابشون کنم. روی دکمه استارت کلیک کنم، میگه مطمئنی میخوای همه رو روشن کنی؟ میگم آره. همه این دیوایس های من روشن میشن. اگه نگاه کنی اینها سبز شدن. من اگه بخوام روترامو از طریق CLI کانفیگ کنم، میتونم روی روترم دابل کلیک کنم. نرم افزار پوتی برای من باز میشه، پرامپت اینو برام میاره، یوزر ادمین، پسورد خالی. میگه میخوای لایسنس رو ببینی؟ میگم نه. میگه پسورد رو عوض کن، یه پسورد جدید ست میکنم براش. پرامپت میکروتیک رو برای من آوردش. حالا ممکنه شما بخواید از طریق نرم افزار ویم باکس به این میکروتیک CHR تون وصل بشین. اگر بخواید این کار رو انجام بدین، میتونین روترها رو به طریقی به سیستم خودتون متصل کنین. برای وصل کردن این روترهای CHR به سیستم خودتون میتونین از ابرهایی که توی GNS3 یا اون کلاودی که توی GNS3 وجود داره استفاده کنین. من میام یه دونه کلاود به شبکه‌ام اضافه میکنم اینجا. میگه این کلاود کجا ران بشه؟ میگم داخل GNS3 VM هم ران بشه. روی اوکی کلیک میکنم. من اینجا یک کلاود دارم. میام یه دونه سویچ هم تو این شبکه اضافه میکنم. یه سویچ میذارم. سویچ کجا باشه؟ داخل GNS3 VM هم باشه. اینم روی اوکی کلیک میکنم. میام روترهایی که اینجا دارم و از طریق یکی از کارت های شبکهشون به عنوان مثال آخرین اترشون که اتر 5 باشه وصل میکنم به این سویچم. این رو هم همینطور وصل میکنم به سویچم. میام اون کلاود رو هم وصل میکنم به سویچم، یکی از پورت های سویچم. حالا همه اینها به این سویچ وصل شدن. من یه ارتباط لایه دویی از طریق کلاود ایجاد کردم با روترهای میکروتیکم. میرم نرم افزار ویم باکس رو باز میکنم. نرم افزار ویم باکس رو باز کردم. میام تو تب نیبرزش، اینجا رو رفرش کلیک میکنم. اون روترها رو برای من اینجا لیست کردش. میبینین که من 2 تا روتر دارم که بردشون نوشته CHR. اگرم ترس اینو دارین که اشتباهی نمیدونین الان دارین به کدوم وصل میشین، 2 تا راه دارین. یکی از توی CLI چک کنین که کدوم روتره، یا اینکه یکی از روترها رو خاموشش کنین. من پسورد یکی از روترها رو عوض کرده بودم. الان میتونم اینجا تست کنم. من از طریق مک به این وصل میشم. یوزر پیشفرض که ادمین بود، پسورد پیشفرض خالیه. تونستم به این وصل بشم. پس این روتر دومی من میشه. پسورد جدید رو میذارم 1 2 3، اینم میذارم 1 2 3، چنج میکنم. میتونم بیام تو قسمت سیستم آیدنتیتی، اسم این روتر رو بذارم R2 که شناساییش برام راحت تر بشه. نرم افزار ویم باکس رو این دفعه باز کنم، این روتر با اسم R2 میشناسه، اون روتر دیگر رو به اسم میکروتیک پیشفرض میشناسه.
به اینم وصل میشم. پسورد اینو عوض کرده بودم، ازم قبول نمیکنه، پس میذارم 1 2 3 اینو هم به اینم کانکت میشم. اینجا به این هم کانکت هستم. یکم من زوم میکنم راحت تر دیده بشه. میرم توی قسمت سیستم آیدنتیتی، اسم این رو میذارم R1. حالا من به هر دو تا روترم هم از طریق CLI و هم از طریق وین باکس دسترسی دارم. این شبکه اینجا صرفا به خاطر این بود که شما بتونید از طریق وین باکس به روتراتون دسترسی داشته باشید. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردید.